دیودهای شاتکی از بیرون خیلی شبیه به دیودهای معمولی هستن، اما زیر اون پوسته کوچیک یه دنیای کاملا متفاوت جریان داره. در ظاهر هر دو فقط یه قطعه سیاه رنگن با دو پایه، ولی تفاوت اصلی در ساختارشونه. دیودهای معمولی از ترکیب دو نیمه رسانا ساخته میشن، نیمه رسانای P و نیمه رسانای N. در خصوص دیودهای معمولی یک انیمیشن جدا قبلا ساختم که لینکش رو در دیسکریپشن پایین میذارم یا در انتهای ویدیو میتونید ببینیدش. اما دیودهای شاتکی مسیر متفاوتی رو انتخاب کردن. توی این دیودها دیگه خبری از ناحیه P نیست. به جاش در سمت آنود یک فلز خاص مثل آلومینیوم، طلا، پلاتین یا نقره قرار دادن و در سمت دیگه یعنی سمت کاتود یک نیمه رسانای نوع N. اما چرا فلز؟ چرا این همه تغییر؟ داستان از اینجا شروع شد که مهندسان دنبال یه دیود سریع بودن. در سال 1930 تا 1940 وقتی مدارها کم کم سرعت گرفتن، دیودهای معمولی یه مشکل داشتن. بعد از قطع شدن جریان چند نانوثانیه طول میکشید تا دوباره آماده بشن. این تأخیر کوچیک توی مدارهای پرسرعت یک فاجعه بود. اینجا بود که والتر شاتکی، فیزیکدان آلمانی، یه ایده خلاقانه داد. گفت که اگه به جای ناحیه نیمه رسانای P از یه فلز استفاده کنیم، دیگه حاملهای اقلیت مثل حفرات تشکیل نمیشن و دیود میتونه بدون هیچ تأخیری روشن و خاموش بشه. وقتی یه فلز رو به یه نیمه رسانای نوع N وصل میکنیم، درست در محل اتصالشون اتفاق جالبی میفته. چون سطح انرژی یا همون تابع کار توی فلز و نیمه رسانا با هم فرق داره. در واقع الکترون ها توی نیمه رسانا آزادترن، اما توی فلز محکمتر نگه داشته میشن. برای همین وقتی این دوتا به هم میرسن، یه سری از الکترون های نیمه رسانا به سمت فلز حرکت میکنن تا یه تعادل برقرار بشه. اما با این کار یه ناحیه خالی از الکترون درست در مرز بین اون دو صفحه ایجاد میشه. در دیودهای معمولی به این قسمت ناحیه تویی میگفتیم، اما در دیودهای شاتکی بهش میگیم سد شاتکی. حالا این سد مثل یه تپه کوتاه جلوی الکترون ها رو میگیره. در حالت عادی یا همون بایاس مستقیم، وقتی فلز یه مقدار مثبت‌تر از نیمه رسانا بشه، این تپه کوتاه‌تر میشه و الکترون ها خیلی راحت‌تر میتونن ازش رد بشن. برای همینه که افت ولتاژ در دیودهای شاتکی خیلی کمه، حدوداً 0.2 ولت. اما در بایاس مستقیم چطور؟ اونجا این سد بلندتر میشه و تقریباً جلوی عبور جریان رو میگیره. البته تقریباً، چون یه تعداد از الکترون ها انرژی حرارتی کافی دارن که از بالای سد بپرن و رد بشن. به این حالت میگن جریان نشتی. یعنی دیود در حالت بایاس غیر مستقیم یک مقداری از جریان رو از خودش عبور میده و این یکی از اتفاقات مهم بین دو دیود شاتکی و دیودهای معمولیه. نتیجه این ایده شد دیودی با سرعت خیلی بالا و افت ولتاژ بسیار پایین. میدونیم که در دیودهای معمولی افت ولتاژ حدوداً 0.7 ولته، اما در دیودهای شاتکی این افت ولتاژ حدود 0.2 تا 0.3 ولته. یعنی اتلاف انرژی خیلی کمتر، گرمای کمتر و راندمان بالاتر. به همین خاطر دیودهای شاتکی قهرمان مدارهای سویچینگ شدن. در منبع تغذیه، پاور بانک ها، شارژرهای سریع و حتی کارت گرافیک ها هم ازشون استفاده میشه، چون سرعتشون در تغییر حالت بین روشن و خاموش شدن تقریبا آنیه، بدون هیچ گونه تأخیری. اما خب میدونیم که هیچ قهرمانی بی‌نقص نیست. دیودهای شاتکی با وجود سرعت بالا و افت ولتاژ کم یه نقطه ضعف هم دارن. اونم جریان نشتی در بایاس معکوسه. برخلاف تصور بعضی‌ها، دیودها در بایاس معکوس به طور کامل جریان رو قطع نمی‌کنن. یه مقدار خیلی کوچیک از جریان هنوز عبور میکنه که بهش میگیم جریان نشتی. در دیودهای شاتکی این نشتی بیشتر از دیودهای معمولیه، چون سد پتانسیلشون پایین‌تره و الکترون‌ها راحت‌تر ازش عبور میکنن. به همین خاطر از دیودهای شاتکی معمولاً در مدارهای کم ولتاژ ولی پرسرعت استفاده میشه. مثلا در مدارهای سویچینگ یا مبدل‌های DC به DC، جایی که ولتاژ پایین اما سرعت سویچینگ خیلی زیاده. اگه از این انیمیشن خوشت اومد، حتما کانال هوک رو داشته باش
که کلی انیمیشن علمی در راهه. بدرود.